الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. این وقت و همه اوقاتتون پر از خیر و برکت باشد. امروز با موضوعی بسیار مهم که همه شما با اون آشنا هستید و در روز چندین بار اون رو تکرار میکنید و رکن مهمی از ارکان نمازتون هست. همچنین به تعبیر بعضی از علما متن قرآن هست. سوره فاتحه رو امروز بحث میکنیم. در مورد سوره فاتحه و باید چگونه اون رو در نماز بخونیم، آشنایی با خود سوره، موضوعاتی که در این سوره هست و تدبر در کلمه کلمه و آیه آیه این سوره کوتاه که بسیار شیرین و هر چقدر هم ما اون رو میخونیم و تکرار میکنیم باز هم تازه هست و هر روز تازه تر، زیباتر و لذت بخشتر هست تلاوت این سوره. کسی نیست از مسلمانان این سوره رو ندونه و یا حداقل اگر هم از تعلیمات دین هم بسیار دور باشه حتما چندین بار این سوره رو شنیده. مهمان گرامی برنامه امروز ما جناب شیخ منصور حسینی هستند. سلام دارم خدمت. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. با بینندگان سلام علیکم می‌فرمایید. شکرانم خدمت شما و همچنین بینندگان عزیز و محترم هر جا که هستن. خدمت همه عرض ادب و سلام دارم. خواستارم که خداوند به ما توفیق بندگی خالصانه بدن، فهم قرآن، فهم و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. همچنین از خداوند این خواستاریم چرا که سعادت دو جهان در همین هست. بله. بسیار مهمه اینکه انسان بتونه واقعا بفهمه. بله. یک زمانی آرزوی من این بود که یک آیه از قرآن رو بفهمم و هنوزم فکر میکنم اون فهم کاملی که انسان از یک آیه از قرآن کریم هم داشته باشه به تمام اون حالاتی که به پیامبر اکرم علیه السلام دست داده و بر پیامبر نازل شده اون لحظه شاید دست نداده. و فهم قرآن هم نعمت بسیار بزرگیه. و اما قبل از فهم قرآن صحبت بکنیم، سوره فاتحه‌ای که ما حداقلش این هست که در روز 17 بار این رو بخونیم و جای تأمل داره که ما باید این رو بخونیم، رکن مهمی از نمازمون هست، ولی خیلی مواقع است که این رو به شکل عادت میخونیم، عادت بهش کردیم، به شکل عادت میخونیم. بعضیا به خاطر برکت میخونن در غیر نماز هم. همه اینها خوبه، ولی لازم هست که این سوره رو بهتر بشناسیم و معانی که در این سوره هست، هدفی که خداوند برای این سوره و برای اینکه رکنی از ارکان نماز باشه تعیین کرده رو درست بفهمیم. اگه مقدمه هست بفرمایید وگرنه بریم سراغ اسم خود سوره. چرا اسمش فاتحه هست و چرا اسمهای دیگر اونطوری که معلومه اسمهای دیگری هم برای این سوره هست؟ بله طور که اشاره فرمودید این سوره واقعا ما چقدر سوره مهمی است که دائما در هر رکعت نماز خونده میشه و امر شده که اینو بخونیم و نماز بدون سوره فاتحه قبول نیست، باطل اصلا. حالا میشه فقط شما اکتفا کنید به سوره بقره، به سوره فاتحه و سوره دیگه نخونید، ولی نمیشه که وقتی میتونید شما سوره فاتحه رو نخونید برید سوره دیگه بخونید. بایست سوره فاتحه خوانده بشه. چرا این سوره واقعا اینقدر اهمیت داره که اینقدر تأکید شده و نامهای زیبای قشنگی هم این سوره داره؟ چه موضوعاتی در این سوره هست که اینقدر بر آن تأکید شده؟ در مورد نام که اشاره فرمودید، اسمهای سوره اسمهایی هست که ثابت هست از سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم و نامهایی است که صحابه و یا علما رضوان الله علیهم جمیعا خودشون اومدن از موضوعات و مفاهیم این سوره و یا اینکه یک حدیث در حدیث یک کلمه اومده از اون کلمه اونو انتخاب کردن. پس ما در اینجا دو اسم داریم، یک اسمی که از خود رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت هست، یک اسم هایی است که بعضی از اهل علم از محتوای سوره گرفتن. مهمترین اسم هایی که داره
یعنی در حدیث اومده حالا 3 اسم هست. بله. یکی فاتحة الکتاب هست، یکی سبع المثانی است و یکی ام الکتاب یا ام القرآن. بله. این 3 اسم که دیگه در احادیث اومده و به عنوان مشهورترین نام هاست. فاتحة الکتاب که معمولا همه میگیم سوره فاتحه. فاتحه همین میگم. بله. و سبع مثانی که از قرآن گرفته شده که توضیح خواهیم داد و همچنین ام الکتاب. در مورد فاتحه این اسم مشهورترین اسمش هست. بله. که وقتی میگیم سوره فاتحه. بله. فاتحه علما میگن که بر وزن فاعله هست که دلالت بر شروع کار با تدرج، کم کم انجام دادن هست. که ما میتونیم از این اسم بفهمیم که واقعا شما این موضوعاتی که درش هست چگونه مطرح شده، فشرده دیگه. قرآن اومده باقیشو در باقی سوره توضیح داده شده، پس یک نوع تدرج هست میگه. حتی در اصطلاح عامیانه هم وقتی که میگه فاتحه خیره، بله. وقتی که یه شروع کوچیک اتفاق میفته در یک کاری، شروع کوچیک زیبایی اتفاق میفته، این رو فاتحه خیر میدونن برای ادامه طولانی و بله. خوب. همون ابتدا یعنی شروع شد. مثلا میگه که هر چیزی که همون تدرج هست. بعد فاتحه به معنای گشودن هست. بله. یعنی گشودن چیزی همراه با تدرج اندک اندک. حالا اولین نامش که ما گفتیم که نام سبع المثانی بود و فاتحة الکتاب و ام الکتاب یا ام القرآن. در حدیث هست رسول الله صلی الله علیه و سلم در مورد فاتحة الکتاب که رسول الله صلی الله علیه و سلم به حضرت ابو هریره رضی الله عنه امر فرمودند که اعلان کن که لا صلاة الا بقراءة فاتحة الکتاب فما زاد. این اسم الان اومده اینجا در به قراءت فاتحه لا صلاة. این نمازی نیست. نماز نیست. نماز صحیح نیست بدونه. آره. بل اصلا نمازی منعقد نمیشه اگه سوره فاتحه نخونه. بله. حالا کسی که اصلا نمیتونه، بحث دیگری است، توانایی هیچی نداره، سوادی نداره، حفظ نیست، حالا هر چی که تونست بخونه، ولی کسی که میتونه، اصل اینه که نماز بدون فاتحه. خیلی جالبه اگر کسی یک آیه از سوره فاتحه رو به عربی بلد باشه بخونه، میگن اون یک آیه رو بخون، بقیهش رو اونایی که اجازه دادن به ترجمه اجازه میدن. یعنی حتی از اون یک آیه هم نمیگذارن خب حالا که بلد نیستی از اول تا آخر ترجمه بخون. بله. پس اصل اینه که حتما بایستی در نماز این سوره خوانده بشه. پس در این حدیث ما هم میتونیم اسمش رو بگیریم، فاتحة الکتابه. بله. و همین که چقدر اهمیت دارد این سوره که رکن اساسی از سوره از نماز هست. آره. اگه خوانده نشه نماز باطل هست. بله. اسم دوم سبع المثانی هست. بله. که در سوره حج میخونیم که ولقد آتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم. لا تمدن، این خیلی قشنگ از ادامه آیش هم که فرمان که ما به تو 7 تکرار شونده دادیم و قرآن بزرگ. مثانی یعنی این که تکرار میشه. بله. مثنا یعنی که چون مثنا تثنیه بنا تکرار شده دیگه. 2 بار تکرار شده. این تکرار میشه مثنا. بعد و القرآن العظیم، ما به تو اینو دادیم. بعد ادامه آیه اینقدر خداوند چه منتی بر رسول الله دارن که فرمان که ما به تو این سوره دادیم و قرآن بزرگو دادیم. لا تمدن عینیک الی ما متعنا به ازواجا منهم. دیگه چشمت به دنبال دنیا. بله. بله. تو اینو داری، اصلا چشمت به دنیا نباشه. این کسی که قرآن داره دیگه همه چی داری، همه چیز داری. چشمت به دنبال متاع دنیا نباشه که حالا دشمنان چه قدرتی دارن، چقدر مال دارن. خب اینا هم باعث میشه که روی نفسیت انسان تاثیر بذاره. دشمن میبینه که چه زندگی خوبی داره، مال فراوون داره، اقتصاد قوی داره، قدرت نظامی فراوون قوی داره. میگه که لا تمدن عینک، چشمتو دراز نکن، طولانی نکن، خیره نشو به اون چیزی که اینها دارن به تو رو از این سوره بزرگ و از قرآن بزرگ دور نگه دارد. که در حدیث هم رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که والذی نفسی بیده ما انزل فی التوراة ولا فی الانجیل ولا فی الزبور ولا فی القرآن مثلها هي السبع المثانی والقرآن العظیم الذي اوتیته. در هیچ کدام از کتاب‌های آسمانی گذشته میفرماند که مثل این سوره نازل نشده. در هیچ کدوم از کتاب‌هایی که بر پیامبران پیشین نازل شده و حتی در قرآن هم شبیهش نیست. همین یکیه. همین سوره به عنوان در حدیث دیداریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم از اون فرموده که به عنوان بزرگترین سوره قرآن
و در فضایلش هم میاد که به عنوان اخیر، خیرترین، برترین، بهترین سوره قرآن هست یاد شده. پس اینجا میفرمایند که در هیچ کدام از کتاب‌های آسمانی مثل این سوره نازل نشده. اما ام القرآن یا ام الکتاب هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود که من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم القرآن فهي خداج غیر تمام. هر کس که نمازی بخون درش سوره فاتحه خوانده نشود ناقص هست. ناقص اون نماز. بله. چون در حدیث فرمان که اصلا نماز نیست. بله. پس کنار هم بذاریم میتونیم که اینجا در حدیث فرمان که به ام القرآن. خب هم چیزی که علما در تعریف کلمه میگن که اصل هر چیزی. بله. اصل هر چیزی. مثلا به مادر چرا میگن؟ چرا که اصل انسان هست و انسان به اون اصل خودش برمیگرده. و کسی هم که سواد نداره میگن امی، به خاطر اینکه وقتی متولد میشه، وقت تولد هیچ نمیدونسته. بله. نسبت میدن به مادرش. بله. خب حالا ابوبکر ابن بعضی از امام ماوردی میگه که یا ابوبکر ابن درید میگه اصل در زبان عربی به معنای پرچمی است که برافراشته میشه و مردم در میدان جنگ به عنوان مرکزیت داره دیگه. رمز قدرت و رمز وجوده. رمز وجودشون بود که اگر اجازه نمیدادن تموم شده. بله، اجازه نمیدادن که اصلا این پرچم بیفتد. به هر نحوی شده بود پرچم حفظ میکردن. سقوط پرچم به معنای سقوط اصلا لشکر بود، یعنی شکست خوردیم. اینجا در نظر ابوبکر درید میگه که پرچمی است که لشکریان برافراشته میکردن. چرا این سوره میگه که به ام القرآن نامیده شده؟ برای اینکه خب همه برمیگردیم به این سوره. اصل و لب همه این هست. یعنی همونطوری که تعبیر بعضی از مفسرین هست میگن که این متن قرآن بقیه شرحه. بله. خب این سه تا اسم اساسی بود که در احادیث اومده. حالا در اجتهادات اومده سوره حمد. بله، چون آیه هم با حمد الحمدلله شروع میشه. حالا در حدیث نیومده، اما در چیز اومده که به خاطر اینکه اولش لفظ حمد اومده. یا سوره وافیه اومده. بله. یا سوره کافیه اومده، میگن که سوره کافیه یا شافیه. اینا همه یا نماز، الصلاه. اینو استنباط کردن از این حدیث قدسی که قسمت الصلاه بینی و بین عبدی نصفین. خب از این استنباط کردن. خب در حدیث مستقیم نومده که این اسم این سوره هست. یا سوره دعا، به خاطر این که بزرگترین دعای قرآن که اهدنا الصراط المستقیم هست در این سوره اومده. بزرگترین دعای قرآن هست که انسان هدایت یابد، اونم به راه راست. و همچنین میگن که سوال هست، اساس گفتن. خب نامهای زیاد دیگری هم، سوره شکر هست، سوره رقیه هست، مناجات هست، تفویض هست، سوره کنز هست، همه اینها گفته. سوره نور هست. یعنی به خاطر موضوعات و بزرگی که این سوره داره، هر کدام از علما می‌بینیم که از یک زاویه به اون نگاه کرده، تونسته یک چیزی، اسمی را از دیدگاه خودش استنباط کند. بله. بسیار جالب. ما در خصوص و شرح این اسم ها هر چه بگیم جای صحبت کردن و حرف زدن هست. اشاراتی داشتیم به بعضی از فضائل این سوره، بعضی از فضائلی که برای این سوره اومده در خود شرح نام ها و در توجه به اون که رکن اساسی در نماز هست و نماز بدون این سوره، بدون خوندن سوره فاتحه نماز باطله. در اهمیت این سخن گفته شد مقداری، ولی باز هم صحبت در فضائل این سوره بسیار ضروری هست و ما که هر روز 17 بار این رو میخونیم لازم هست بدونیم که دارای چه فضائلی است این سوره. ولی بعد از میان برنامه بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در خصوص سوره فاتحه و نام‌هایی که برای این سوره وجود داره در بخش اول صحبتمون به اون پرداختیم. بحث این فضائل سوره فاتحه، در فضائل سوره فاتحه بسیار زیاد سخن گفته شده، لازم هست که باز هم در خصوص این صحبت کنیم. بله، همونطور که اشاره فرمودید فضائل زیادی در احادیث اومده. بله. بعضی از اینها رو انتخاب میکنیم. مثلا فرمودن که به عنوان اعظم، افضل و بعد اخیر و بعد نور. بله. نوری که داده شده. متنجف اعظم هست، بله. افضل هست،
بله و اخیر هست و نور. بله. خب حالا در مورد اعظمیتش که اینا در احادیث اومده. اما در احادیث اومده. بله اینا در احادیث صحیح اومده، چون در فضیلت سوره بقره خیلی احادیث ضعیف هم هست. بله. یا موضوع هست و مکذوب هست. سوره فاتحه. بله بله سوره فاتحه اومده. یکی از اصحاب میگویند که با رسول الله صلی الله علیه و آله در مسجد بودم، بعد گفتن فرمودن که بزرگترین سوره قرآن رو بهت میگم چیه. دست منو گرفتن، میخواستیم از مسجد که بریم، گفتم که یا رسول الله به من وعده دادی که بزرگترین سوره قرآن رو به من یاد بدید. فرمودن که الحمدلله رب العالمین هی السبع المثانی والقرآن العظیم الذي اوتیته. پس به عنوان بزرگترین فرمودن سوره قرآن، بزرگترین سوره قرآن، و اینقدر عظمت و بزرگی داره این سوره که خداوند اونو به عنوان یک منتی بر رسول خودش شاد می‌فرماید که ولقد آتیناک سبعا من المثانی. بله 7 آیه‌ای که تکرار میشه. والقرآن العظیم که حتی در این حدیث می‌فرمایند که این همون قرآن بزرگی است به من داده شده. زیرا لب قرآن، خلاصه قرآن این هست دیگه. بله. که در اینجا رسول الله فرمود که هی السبع المثانی والقرآن العظیم الذي اوتیته. قرآن بزرگی است که من داده شده. یعنی حتی خود این سوره می‌فرماید که اون قرآن بزرگی است. اطلاق شده کلمه قرآن عظیم بر خود سوره. بر خود سوره. بله. پس در این حدیث رسول الله صلی الله علیه و آله از این به عنوان بزرگترین سوره یاد فرمودن. و همچنین می‌فرمایند که رسول الله صلی الله علیه و آله در یک مسیر بودن، مسافرتی بودن، بعد به یکی از اصحاب گفتن که الا اخبرک بافضل القرآن، بهترین قرآن. درست است که قرآن همه سخن خداست. بله. اما در این سخن خدا خب تفاضل و برتری هست. مثلا نمیشه بگیم که سوره الحمد مثل سوره تبت یدا ابی لهب. حتی نمیشه بگیم مثل سوره بقره است که بزرگترین بله. از لحاظ عدد بله. آیات. بله. پس این نوع تفاضل حتی در بین این صحبت بین علما هست. بله. که جمهور بر این معتقد هستند که بله در بین سخن خدا هم خودش تفاضل هست، مثل الان اینجا که فرمودن یا در مورد سوره بقره چی اما می‌فرمایند. نه اینکه در نسبتشون اینکه کلام خدا هستن، بلکه در محتوایی که در این سوره ها وجود داره. این سوره ها و یا در آیات، حتی مثلا آیت الکرسی خودش یک فضائل بسیار زیادی براش هست، در حالی که یک آیه هست. بله مثلا سوره فاتحه در همون مسئله که فرمودید در مورد محتوا، وقتی که چند تا از اصحاب رفتن در سفر بودن، بعد قبیله گذر کردن، تقاضا کردن که خب ما حق میهمان ادا کنید، که قبول نکردن. بعد یعنی اون قبیله مهمانی، یعنی اکرام ضیف نکردن. بله، برخلاف حتی عادات عرب و برخلاف چیزی که اسلام هست. خب رئیس قبیله اقرب میگذد، بعد من پیش اینا میگم کسی از شما هست که رقیه بگیرد، رقیه بدهد؟ این در بین عرب بوده مثلا کار یکی از اصحاب گفت بله من میرم. سوره فاتحه خوند، میگه خوب شد. حالا دقت کنیم مثلا یکی بیاد روی بیمار سوره تبت یدا ابی لهب بخونه، کسی نمیاد. شما حتی اونهایی که الان میان رقیه شرعی میخونن، حالا بحث از درست بودن یا درست نبودنش اینها، خب یکی تا کسی ما نشدیم کسی بگه من سوره تبت یدا خوندم برش. خب هرچی بس یک نوع خودش تفاضل خودش رو داره از نظر محتوایی کیفیتی. بله. پس اینجا هم در حدیث رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودن که در حدیث بعد میفرمان که در این حدیث فرمان که الا اخبرک بافضل القرآن، افضل القرآن، بهترین قرآن، که صحابی گفتن که بلا یا رسول الله، که خوندن که الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم تا آخر سوره. پس اینجا هم به عنوان بهترین قرآن. در حدیث دیگه میخونیم که رسول الله صلی الله علیه و آله جبرئیل در کنارشون بودن، بعد فرمودن که فرشته‌ای گفتن که ابشر بنورین اوتیتهما لم یؤتهما نبی قبلک، بدون نور بشارتت باد، تو را بشارت میدم بدون نور که به هیچ پیامبری قبل از تو داده نشده است. فاتحه الکتاب و خواتیم سوره البقره، دو تا آیه آخر سوره بقره که آمن الرسول هست. بله. و همچنین فاتحه الکتاب
که در این حدیث از این دو به عنوان نوری یاد شده که به هیچ نبی داده نشده. درست. نورین. در حدیث دیگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن که اخیر قرآن هست، الا اخبرک باخیر سوره فی القرآن. اخیر، خیرترینش، پر از خیر و برکت هست، از همه سوره قرآن برتر هست. خواندن این سوره خیلی راحت هست، آسون هست. انسان در قرآن میخونه، همیشه خودش هم بخونه، میتونه. چیز نیست که فقط در نماز بخونه، هر وقتی بخونه این فضائل و برکات هست و تدبر در معانیش هم موضوع دیگری است که بعداً به اون خواهیم پرداخت. بله. بسیار پس اینجا ما اخیر داریم، افضل داریم و اعظم داریم و نور. خب روایت‌های صحیح زیادی دیگری هم در فضائل این سوره هست، فراوون هست. خیلی جالبه. من از 2 نفر دیدم که خیلی در 2 نفر از علمای معاصر شنیدم که هر دو اینها به شیوه استثنایی به سوره فاتحه نگاه می‌کردن. یکی شیخ متولی شعراوی هست که حتی در دعا رو شروع میکنه با خوندن سوره فاتحه، و دیگری استاد ناصر سبحانی هست که ایشون صحبت‌های دیگرش رو، سخنرانی‌هاش رو با خوندن سوره فاتحه شروع میکنه. و یکی از کارهایی که ایشون شروع کرد خیلی جالبه، دعوتشون، حرکتشون، فکرشون در ابتدا که شروع شد و ایشون مطرح شدن تفسیر و شرح سوره فاتحه بود. ماشاءالله. و خیلی هم تأثیرگذار بود. دیگران اون مفاهیمی که ایشون داشت منتقل میکرد، علمای دیگه اینقدر به اون اهتمام نداده بودند. به خاطر همین خیلی سریع جا افتاد و مردم هم استقبال کردن از این وضع. بله، به عنوان بزرگترین سوره قرآن هست. پس وقتی که رسول الله صلی الله علیه و آله اینقدر تاکید میکنن، حتی به یارانشون یاد میدن، میگن که آیا به شما خبر ندهم از بزرگترین، از افضلترین، از خیرترینش؟ پس دلالت بر اهمیت این میده که رسول الله صلی الله علیه و آله دائما داره به اصحاب این تذکر میده. وقتی میگن که نماز هم درست نیست بدون این. یک سوال جالبی که بود، این صحابی که رفت و گفت من رقیه شرعی بلدم، رقیه شرعی میخونم، حالا در مورد اینکه موضوع این که رقیه خود سوره فاتحه آیه برای به عنوان رقیه خونده بشه و دستور و تربیتی که پیامبر صحابه رو برون کرده و چطوری رقیه میخوندن رو هم اشاره خواهیم کرد. ولی وقتی که برمیگرده خدمت رسول الله علیه السلام میگه از کجا فهمیدی که این رقیه است؟ این نقطه مهمه که صحابه هم نرفتن سوره دیگه بخونن، نه اینکه سوره دیگه ای نبود، سوره های زیادی در اون زمان نازل شده بود و صحابه تو مدینه بودن دیگه، مکه هم تموم شده بود، در مرحله مدنی بود که این صحابی رفت و این داستان نقل میشه. مال اون مرحله است، یعنی حدود شاید 10-15 سال بیشتر از نزول قرآن گذشته. پس آیات زیادی در اختیار داشت ولی اومد سراغ این آیات سوره فاتحه. بله. اینه که انسان میتونه خودش همیشه با قرآن، مهمه که انسان با قرآن باشه، هر چی از قرآن بلد هست بخونه. به خصوص سوره فاتحه که اگه بگیم مثلا 99% مسلمان ها حفظ هستن دیگه. بله. هر کی که اهل نماز هست اینا، حتی اونی هم که نماز نمیخونه غالب مردم میدونن، از کودکی همه بهشون یاد دادن، بچه‌هاشون همه یاد دادن میتونن سوره فاتحه بخونن. اینقدر مهم هست، میتونه انسان همیشه تکرار کنه. چیزی دیگه بلد نیست از قرآن، سوره فاتحه بلدی بخون. سوره اخلاص بلد، قل هو الله بخون. همیشه اینو تکرار کنه انسان. یعنی تو داری قرآن میخونی. مهم اینه که قرآن میخونه، انسان ارتباطش با خدا هست. بجای که انسان خودش رو مشغول کنه به سخنان دیگه، با قرآن خودش رو مشغول میکنه. خوندن رقیه شرعی به عنوان رقیه شرعی، چون اشاره بهش دادیم به خاطر اینکه بهش برنگردیم دفعه دیگه، آیا این رو سوره فاتحه رو به عنوان رقیه خوندن، کسی که روی بچهای خودش، روی کسایی که میتونه بخونه، به این توصیه میکنید؟ خواندن این انسان خودش بخونه دائما که خیلی خوبه، حالا برای اطراف خودش، حتی برای کسی که مریضه، حالا روی مریض میره دیدن یه مریضی میتونه بخونه به عنوان، چون که در احادیث اومده که انسان دعا کند وقتی میره پیش مریضی، به هر نحوی دعایی کند. خب سوره فاتحه هم یک دعایی است دیگه. بله. گفتیم که از نام‌هایی که بعد از اون گفتن دعا، به خاطر اینکه بزرگترین دعای قرآن در این سوره هست. بله. اونم اهدنا الصراط المستقیم. تشویق کردن رسول الله صلی الله علیه و آله وقتی میره پیش مریض دعا کند. خود دعا کردن یک نوع تفاعل به خیر هست. بله.
و اینکه انسان شما احساس همدردی میکنید نسبت به برادر مسلمان ایتالار که حالا شما میدونید اینجا خودتون میخونید، خودتون نه اینکه مثلا ازت بخواهند یا صدا بلند بخوای بخونی یا فلان، شما خودت میتونید، انسان میتونه بخونه، به خاطر اینکه دیگه به عنوان یک مد و رسمی نشود که حالا باید حتما رفتن پیش مریض فلان شخص بخونه یا باید فلان شخص بخونه. هر کسی خودش بخونه یا پدر و مادر روی بچه‌هاشون بخونن. بله. همونطوری که در اون حدیث اشاره شد، اون صحابی رفت و این کارو کرد و رئیس قبیله شفا پیدا کرد بر اثر خوندن برکت خوندن سوره فاتحه. و تجربه هایی رو هم مردم واقعا دارند. من شخصا این رو دیدم و تجربه هایی هست که آدم ها که این سوره رو میخونن شفا پیدا میکنن از خیلی از بیماری هاشون و مسلما قرآن کریم شفا هست و نه تنها تأثیر بر روی جسمشون، صحتشون، بلکه بر روی روان و روحشون هم این تأثیر رو میگذاره. و همونطوری که جناب عالی فرمودید نیازی هم نیست که بله به همه مردم بگید باید برید یه ملایی رو بیارید بخونه. حتما مادر این بچه‌ها سوره فاتحه رو بلده، پدرشون سوره فاتحه رو بلده، چرا خودشون نخونن؟ هیچ کسی هم مانند خودشون احساس درد و احساس رنج و احساس نیاز نمیکنه به این خوندنه. حالا من نوعی که برم اونجا برای یک کسی بخونم که نه دردش رو حس میکنم، نه اون حس ترحم رو بهش دارم، نه اون حس محبت رو بهش دارم. دوستشون دارم، به شکل عمومی همه مسلمانان رو دوست داریم، ولی اون مادر بیشتر بچه‌ش رو دوست داره تا بنده. بله. و اون پدره بیشتر دلش به حال بچه‌ش میسوزه تا بنده. به خاطر همین اگه اونا بخونن قطعا تاثیر بسزاتری خواهد داشت. قرآن خداوند این سخن خودش رو به عنوان احسن الحدیث، یعنی زیباترین سخن، یعنی زیباتر از این سخن وجود نداره از قرآن. وقتی که انسان با هم دیگه صحبت میکنه، خب سخن خوب زیبا رو انسان تأثیر مثبت میذاره. بله. سخن بد هم تأثیر بد میذاره. طبیعی است وقتی که انسان از سخن انسان دیگه متأثر میشود، حالا چه خوب چه بد. وقتی سخن خدا را بشنود حتما متأثر میشود. پس این تأثیری که واقعا داره به خاطر زیبایی این سخن هست. سخن خداست، خوانده میشه و هر اندازه که انسان حضور ذهنی بیشتری داشت و اخلاص بیشتر بخونه، این زیبایی بیشتر خواهد شد. بله. یعنی زیبایی قرآن قابل توصیف نیست، کسی نمیتونه توصیفش کنه. احسن الحدیث. پس این سخن زیبای خداست که روی انسان داره تأثیر میذاره. سخن زیبای خداست. در حقیقت باید بگیم که اصل قرآن برای این نازل نشده که ما در این مثال خونده بشود، حالا بر رقیه شرعی یا فلان. ولی میشه گفت که مثل چیه؟ یا حتی در احادیث وقتی تشویق میشه که هر کس یک آیه از قرآن بخونه یا یک حرفی از قرآن بخونه اینقدر ثواب داره. مثل چیه؟ قرآن برای نموده که ما بخونیم به خاطر ثواب. بله. ولی یه تشویقی است. مثل لله المثل الاعلی، وقتی پدری فرزندش تشویق میکنه که اگر درست خوب شد، این کارو کردی، این جایزه بهت میدم. بله. بسیار خوب. توقف میکنیم، برمیگردیم به صحبت جناب عالی. با ما بمونید، توقف دیگری داریم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. ما در امروز بحثمون اساساً در سوره فاتحه هست و در دو بخش از صحبت امروزمون پرداختیم به یکی از موضوعات مهم، اولا اسمهای این سوره، دوما بخشی از فضائل این سوره رو گفتیم. اشاره شد به این که بحث شفا یافتن از بعضی از بیماری ها و این که به عنوان رقیه شرعی استفاده کردن از آیات قرآن، مخصوصا سوره فاتحه. اشاره‌ای داشتید به این که قرآن اساساً برای شفای بیماری‌های فکری و عقلی و اینا نازل شده. شفای اصل این هست، ولی قطعاً همونطوری که در تجارب اومده و همونطوری که پیامبر اکرم علیه السلام از این استفاده کردند. سوره فاتحه رو روی مریضا خوندن، روی بچه‌هاشون خوندن. سوره اخلاص و معوذتین رو روی بچه‌هاشون خوندن. پس این معنی هم وجود داره، ولی تبدیل کردنش به این که باید حتما یک ملای این کارو بکنه، چنین چیزی وجود نداشته. بله. هیچ وقت رسول الله صلی الله علیه و آله هم اگه تعبیر درست باشه
دکانی باز نکرده بودن یا بگیم که مطبی باز نکرده بودن که بیاد من بر شما بخونم، یا اصحاب این کارو نمی‌کردن. و اصلا در هیچ روایتی نیومده که پیامبر اکرم علیه السلام روی بیمار قرآن بخونه. بله، بعد فقط میگن که من استطاع ان ینفع اخاه فلینفع، به شکل عام دیگه. بله، که هر میتونید نفع برسونید برسونید. ولی اینکه دیگه یک فردی بشه متخصص تو این قضیه و مردم برن و بگن نه این قوی تره نه اون یکی ضعیف تره و تعلق قلب انسان به خدا کم بشود، به فرد شیخ فلان و ملا شیخ فلان وابسته بشود، قلبش به این بخونه، این خودش حقیقتا منجر به شرک میشه. خود یک شرک خفی است که قلبش معلق به این شخص شده. و اصلا انتشار این موضوع که یه عده‌ای اصلا تبدیل میشن به رقیه خوان یا تعویذ نویس یا این قضایه، اساسا خلاف شریعت اسلام هست، خلاف توکل هست، خلاف توحید هست. در اصل یک انسان هر فردی خودش، حالا یکی بیمار هست واقعا، خب میشه کمکش خودش رو برای خودش بخونه. خیلی بیمار هست، خب یکی بیاد کمکش کنه بخونه. ولی اما اینکه دیگه بشه تو جامعه به یک شکل خیلی فجیعی منتشر میشه که فوری میگن ها بریم پیش فلانی، یک عدسه میزنه، یک چیزی پیش رخ میده، میگه ها چشم میدادن بریم پیش فلانی، یا فلان شد بریم پیش فلانی. تمام مشکلات خودش، مشکلات روحی نفسانی خودش و بیماری های اعصابی که داره، مثلا بیماری روانی که داره، فوری همه نسبت میده به جن. هر شکست خودش رو نسبت میده به سحر و جن و چشم. بله. یعنی حاضر نیست قبول کنه. دقیقاً میخوام یک نقطه رو اشاره کنم. من یادم هست یک انسان صالحی بود در شهر ما، در محلی که بودیم، انسان صالحی بود و هر کسی مریض میشد میرفت پیش ایشون. ایشون عالم نبودن، انسان صالحی بود و خودش هم میگفت تنها کاری که میکرد سوره فاتحه رو میخوند، یا روی آب میخوند یا روی مریض میخوند. سوره فاتحه همه میدونستن فقط سوره فاتحه رو میخونه، ولی هم سوره فاتحه رو بلد بودن، ولی سوره فاتحه رو میرفتن پیش ایشون بخونه. ایشون با تو خونه خودت بخون، چرا پیش من میاری؟ سوره فاتحه، منم سوره فاتحه میخونم. و خیلی هم عجیبه ببینه اینجا کسی که خودش سوره فاتحه رو روی بچه‌اش بخونه، روی خودش بخونه که بیماره، به عنوان حتی رقیه شرعی بخونه، هم اجر تلاوت قرآن رو داره، هم اجر توکل رو داره و هم اجر این که داره نمیره سراغ کسی دیگه. بله. برعکس اینکه اگه انسان رفت پیش کسی دیگه، خودش از همه اجرها محروم میشه. اصلا این همین بحث ایاک نعبد و ایاک نستعین که در سوره میاره و اینقدر تأکید شده، تنها تو رو میپرستیم و تنها از تو کمک میخواهیم. بله. خب همینه دیگه. ولی خب متاسفانه اینجا وقتی که به دیگری متوسل میشه، همین مفاهیم سوره هم نادیده گرفته میشود. نمیدونم اگه من اشتباه نکنم در بحث اسم ها اشاره کردید، بعضی از اسم هایی که علما استنباط کردن، اسم شافی هم توش بود. بله، الشافی از همین حدیث گرفتن. بله بله، شفا دهنده هست که حالا چون شفا یافت دیگه. بله. اسم رقیه هم گرفتن از همین. از کجا دونستید که این رقیه هست؟ از این اسم وارده گرفتن. بالاخره این سوره یک سوره خیلی بزرگ، پر محتوا، بهترین پر خیرترین سوره قرآن هست. همه سوره قرآن خیر هست، برکت هست، اما این سوره خودش تاج سوره های قرآن هست. یعنی همونطور که در گفتیم که فاتحه هست، یعنی شروع میشه قرآن و به تدرج دیگه بعد شروع میشه به توضیح اینها. خیلی جالب هست اگه این سوره نگاه کنیم، به عنوان ام الکتاب هست که مادر قرآن هست. بعد میایم نگاه میکنیم سوره بعد سوره فاتحه است و اصلا خود سوره فاتحه هم جالب است. این چیزایی که قرآن داره به عنوان اساس سوره هایی که در عهد مدنی نازل شده، یعنی بعد از هجرت نازل شده. یعنی چیزایی در این سوره میاد، سوره های دیگه توضیح موضوعاتی است که در سوره بقره اومده. جالب. سوره علما میگن که انعام هم به عنوان اساسی است برای سوره های مکی که موضوعاتی که اینجا میاد در سوره های دیگه توضیحشو میده. بله. حالا همین سوره بقره که به عنوان اصل سوره های مدنی است و سوره انعام که اصل و اساس است برای سوره های مکی. بله. بار دیگه اینهاش خودشون هم شرحی هستن برای سوره فاتحه. بله. یعنی فاتحه اصل هست، همه دیگه اومدن شرح موضوعاتی که در این سوره اومده، همه موضوعاتی که در این سوره هست در بقیه آیات قرآن کریم اشاره هست به این. بله. یعنی کل قرآن
خلاصه شده در سوره فاتحه. بدین خاطر اینقدر تاکید شده، یعنی این موضوعاتی که در این سوره هست چقدر مهم هست، فشرده خلاصه قرآن ذکر فرمودن، حالا توضیح دادن که این در 30 جزء قرآن و 113 سوره دیگه توضیح این هست. زمان نزول این سوره رو روایتی هست درش؟ چه زمانی نازل نه شده؟ فقط بعض از علما گفتن که 2 بار نازل شده، در حالی که نیازی نیست برای این سخن، دلیلی برش نیست. دلیل برش نیست، چون بالاخره معلوم نیست که چه زمانی نازل شده. ولی آنچه که مسلم هست اولین سوره‌ای که ابتدا نازل میشه سوره اقرأ بسم ربک الذی خلق هست و بعد یا ایها المدثر میاد که امرش میکنه به فعالیت، به تبلیغ. اولین سوره به عنوان این که به عنوان نبی هست و بعد به عنوان این که رسول هست، پیامی در بعد این پیام برسونه، تبلیغ کنه. بله قم فانذر ربک فکبر و ثیابک فطهر. ولی از سوره های مکی هست. بله جزء سوره هست که در همون میشه گفت که اوایل هم نازل شده. ابتدا نازل شده. چون به خصوص بحث نماز میاد و نماز میخوندن. در اسرا بحث این که یکی از چیزایی که بر پیامبر اکرم علیه السلام به عنوان هدیه برای مردم هست نماز هست. بله. وجوب نماز، یعنی تأکیدی بر این فرضیتی که بوده، یعنی قبل از اون نماز میخوندن. بله. ما همطور مثلا بحث وضو، حالا در عدد رکعاتش، در تعداد فرض ها، بله حالا تا حال به عنوان که نماز بوده، یعنی از همون ابتدای میرفتن در وادی و شعوب. همطور که ما در مورد حضرت موسی علیه السلام میخونیم که همون ابتدا که نبوت میشه که انی انا الله لا اله الا انا فاعبدنی و اقم الصلاه لذکری، همون لحظه بحث نماز هم میاد بعد از اعلان نبوتش و اینکه وحدانیت خدا هست و بعد میگه نمازو بخون. پس نماز از همون اوائل بوده. ولی خب به چه صورت؟ همونطور که مولمون عایشه فرمودن که در ابتدا 2 رکعت هم بوده. مهمیه که نماز بوده. حالا بعد رکعات کمتر شده، بیشتر شده، کمتر که نشد از 2 رکعت، حالا یا 3 رکعت شده و یا 4 رکعت شده یا اینکه 2 رکعت مونده. اوقاتش مثلا 5 فرض شدنش خودش یک موضوعیه که بعداً رخ داده که 5 فرض توضیحاتی که به استقرار یافتن بر این قضیه. بله بسیار جالب هست این سوره فاتحه با همه این موضوعات. من میخواستم به این موضوع هم اشاره بشه. حالا در باب فضائلش صحبت میکنیم. خیلی موقع هست که الان وقتی که ما این برنامه رو داریم، با توجه به شناختی که بنده دارم، شاید بیشتر از 80-90% مردم به این توجه میکنن بیشتر که برکت این سوره، فضیلت این سوره، در حالی که برکت و فضیلت این سوره در معنای اون آیاتی است که در این سوره اومده. معنایی است که این سوره داره که کل قرآن داره حول و حوش همین موضوع میگرده. یعنی اگه کسی این قرآن رو، سوره فاتحه رو فهمید، یعنی گویی این که همه قرآن رو فهمیده. درست شاید احکام جزئی رو اصلا ندونه، نخونه، نفهمیده باشم، ولی هدف و غایت همه آیات قرآن کریم برمیگرده به این 7 آیه‌ای که در سوره فاتحه هست. اهمیت دادن به معنا چقدر مهمه. بله اصلا قرآن میفرمان که لیدبروا آیاته، کتاب انزلناه مبارک لیدبروا، مبارک هست، خیلی پربرکت هست، کلمات کوتاه هست، آیات کوتاه هست، خود قرآن هم بزرگ نیست، به راحتی میشه حفظ کرد، اما پر از معناست، پر از برکت هست. بعد فرمودن که برای چی؟ لیدبروا، تا در آن تدبر کنن. تدبر یعنی که انسان بفهمه که چی ازش میخوان، که آخرش بفهمی چی از تو میخوان، نه اینکه فقط بخونی. کلمه تدبر یعنی اینکه غایت رو بفهمی. بله، نهایت و غایت این صحبتی که داره اومده. چون قرآن همونطور که علما میگن نامه هایست از سوی خدا. خدا نامه برای ما فرستاده، در این نامه ها به ما گفته شما چه کار کنید. نامه ها تشبیه میگن این نامه است که یه پدری برای خانواده‌اش میفرسته. نمیشه که این نامه که وقتی فرستادن میخواد دستورات توش از چه کار کنی فلان بذاره ببوسن بعد بدن تو تاقچه. نامه پدر هست، اومده کارهایی هست، دستوراتی هست، نامه پادشاه هست، دستور داده به فلان استاندارش این کارا رو انجام بدید. اون فقط نامه رو برداره بذاره رو سرش ببوسه بذاره اونجا. نخونه نامه. نخونه که چی دستوری بهش اومد. عیناً بدون ولله المثل الاعلی. قرآن نامه های از سوی خداست. قرآن علم خداست. علم خدا که ما نیاز داریم.
یعنی جزئی از علم خدا که ما نیاز داریم، وگرنه که علم خدا همطور که فرمودن که ولو انما فی الارض من شجره اقلام والبحر یمده من بعد 7 ابحر ما نفدت کلمات الله. علم خدا تموم شدنی نیست، اما اون چیزی که ما نیاز داریم خداوند در قرآن قرار داده. پس قرآن علم خداست. خیلی جالبه. یعنی وقتی انسان به این شیوه فکر میکنه، قرآنی که در 30 جزء اومده، در 6600 و بعضی میگن 66 آیه اومده، حالا با اختلافات جزئی، همه این آیات، همه این قرآن کریم شرح این 7 آیه است. بله. و مهم این که ما در روز 17 بار این رو میخونیم، در فرض حداقل فرضا رو اگه کسی بخونه این رو میخونیم، به خودمون خداوند میخواد یادتون نره. این قرآن همش تو این 7 آیه است، تذکر به غایت و هدف نهایی قرآن کریم، تحقق این معانی است که در سوره فاتحه هست. ما 2 دقیقه بیشتر وقت نداریم، در پایان صحبتاتون اشاره تنبیه بفرمایید. بله. پس اصل قرآن برای این اومده، برای تدبر اومده، برای اینکه بفهمیم فقهش. چرا که حتی اصحاب رضی الله عنهم میگفتن که قرآن که نازل میشد ما 3-4 آیه میگرفتیم، حفظ کردن که براشون خیلی آسون بود. بله، اون اصلا کارشون این خیلی راحت. مجله هایی که ما داریم الان دیگه اونها نداشتن، خیلی ذهنشون صاف کلا. بعد میگه که اونو حفظ که میخوندیم، چی میگه خدا از ما، چی میخواد، فهمش، علمش و فهمش و بعد عمل کردن. میگه تا این مراحل رو انجام نمیدادیم به آیات بعد نمیرفتیم. جالب. هر دستوری بود، نهی بود، میگه که ما عملیش میکردیم در زندگیمون، بعد میرفتیم به آیات دیگه. بدین خاطر این نسل ساخته شد، نسل اساسی، پایه، نسل تمدن ساز. به انتهای برنامه رسیدیم. انشاءالله که در برنامه دیگری باز به شرح سوره فاتحه خواهیم پرداخت. از حضورتون بسیار متشکرم جناب شیخ منصور حسینی. از شما بینندگان عزیز تا این لحظه با ما بودید بسیار متشکرم. خدا را میخوانم که به همه ما توفیق بندگی خالصانه را عنایت بفرماید، درهای رحمتش رو بر روی همه ما بگشاید، مخصوصا خزائنی که در این سوره و در این قرآن کریم نهفته است. خیر و برکت و هدایت در تبعیت و پیروی کردن از آیات قرآن کریم و سنت پیامبر است. تا هفته آینده همه شما را به خدا بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.